آقای رحمتی چی دارم میبینم؟ سهام شرکت شهریار احمد یه روزه اینقدر افت کرده؟ در حالی که دیروز توی بازار 95% رشد داشته. اگه مشکل از بانکه یعنی من بانک باز کنم؟ میخوام علتشو بدونم. خب اگه یه گزارش 3 هفته دیر بشه چی میشه؟ یه چیزی هم هست به نام منافع شرکت. نه، میخوام دلیل واقعیشو بدونم. باشه، ساعت 12 بیا تا صحبت کنیم.